بینندگان گرامی، سلام و درودهای گرم مرا پذیرا باشید. در یکی دیگه از ویژه برنامه‌های مختص به خیزش سراسری مردم ایران بر علیه جمهوری جنایتکار اسلامی در خدمت شما عزیزان هستیم. من کاوان صنیعی در این برنامه شما را همراهی خواهم کرد و براتون لحظات بسیار خوبی رو آرزومندم. امیدوارم که این لحظاتی که در کنار هم دیگه هستیم بتونیم نهایت استفاده رو از موضوعاتی که مطرح میشه ببریم. در این برنامه از رفیق بهرام رحمانی دعوت کردیم که ما را همراهی نمایند و درود میفرستیم خدمت ایشون. رفیق بهرام خیلی خوش آمدید. ایشون نیاز به معرفی مجدد ندارن. رفیق بهرام همیشه ما را همراهی کردن در برنامه‌ها. سلام عرض میکنم خدمتتون و خوش آمد میگم. منم متقابلا به شما عصر خیر میگم. از شما همکارانتون به خاطر دعوت از من مجددا تشکر میکنم و برای بینندگان تلویزیون شما آرزوی تندرستی موفقیت دارم. زنده باشی. ما هم برای شما و برای تمام بینندگان عزیز و همه مردم مبارز و قهرمان ایران که در صحنه هستن و بیش از 120 روزه که عرصه رو خالی نکردن و همچنان در عرصه مبارزه حضور دارن به شکل‌های مختلف و سابقه نداشته در تاریخ ایران که یک جنبشی چنین پرقدرت ظاهر بشه و اشکال متنوعی از مبارزه رو به نمایش بگذاره. درود میفرستیم به شهامتشون، درود میفرستیم به تمام خانواده هایی که عزیزانشون رو در این مبارزه از دست دادن، درود میفرستیم به خدمت تمام آنهایی که عضوی از بدنشون رو از دست دادن، خیلی‌ها چشماشون رو از دست دادن، خیلی‌ها زخمی شدن، خیلی‌ها در بازداشت هستن، کسانی که زیر شکنجه هستن. درود میفرستیم به تمام زندانیان سیاسی، رهبران آینده این جامعه آنها هستن، آنهایی که صحنه رو خالی نکردن و کسایی که حتی بعد از آزادی موقت هم که وقتی میان بیرون از اونها میپرسن که حالشون چطوره، وضعیتشون چطوره، با افتخار میگن ما در دوره‌ای نیستیم که سرخم کنیم و به درستی این شعار رو ابراز میکنن که سرخم قدغن. رفیق بهرام، موضوعات مختلفی در طی این هفته در اخبار بوده. من دوست دارم این برنامه رو با این موضوعات شروع کنیم چون رو به سال جدید هجری هم میریم، یعنی کمتر از 2 ماه دیگه ما در واقع 2 ماه خورده میشه گفت فاصله داریم با سال جدید. معمولا در طی این مدت همه دولت‌های پیشین جمهوری اسلامی لایحه بودجه رو تحویل دادن، برخلاف دوره‌های پیشین. در دوره ابراهیم رئیسی معمولا در حد یه پوشه باریک هرچی می‌بینیم، ولی حداقل دوره‌های قبلی می‌دیدیم این هوا کاغذ رو هم سوار بود. حالا بر همگان آشکاره که در یک سیستم مافیایی زیاد ضرورتی نداره چون ضابطه حاکم نیست، روابط که حاکمه و همه چیز فرمالیته است در نظام جمهوری اسلامی. اما نکات مهمی در این لایحه گنجونده شده، از جمله ادعاهایی که رژیم برای اضافه حقوق کارگران و بازنشستگان در نظر گرفته یا بودجه های کلانی که برای نهادهای مذهبی یا حتی نیروی انتظامی، مثلا یکی از نیروهای امنیتی که بیشترین بودجه رو گرفته، سپاه پاسداران به همین ترتیب. میخواستم بدونم نظر شما در این رابطه چیه؟ منم در ابتدا میخوام همدردی، همبستگی خودم رو با کسایی که تو این 4 ماه گذشته عزیزان خودشون را در میدان مبارزه نابرابر در مقابل نیروهای تا دندان مسلح جمهوری اسلامی با دست خودی جان باختن، چه زندان‌ها اعدام شدن که گفته میشه به گفته نهادهای حقوق بشری توی این مدت 522 نفر جان خودشون را از دست دادن، دست کم 4 نفر اعدام شدن و حدود 20,000 نفر در زندان‌ها زیر شکنجه‌های شدید قرار دارند. هم جسارت و هم شجاعت دختران، پسران جوان و همه کسایی که تو این جنبش انقلابی شرکت دارن تحسین برانگیز هست. انسان افتخار میکنه اسمشون را ببره و
با این شهامت و با این گستردگی در مقابل یه حکومتی که در جهان در واقع میشه گفت که از فاشیسم هیتلری هم شدیدتر و سرکوبگرتره، حقیقتش آدم سر تعظیم فرود میاره در مقابل این جنبش و کسایی که این جنبش رو هدایت میکنن، سازماندهی میکنن. همینطور که شما گفتین بهر دولت‌های جمهوری اسلامی تا کنون تو 40 سال گذشته بودجه های سالانه که آوردن، اگه از کم و کیفشون میگذاریم، همیشه این بودجه ها همراه بوده با افزایش حقوق و دستمزدهای نیروهای سرکوبگر، نهادهایی که وابسته به حاکمیتند، و همیشه دستمزد کارمندان دولتی یا کارگران رسمی پایین‌تر از خط فقر بوده، هیچ تناسبی با تورم و گرانی در بازار نداشته. بنابراین ما امروز در 43 سال حاکمیت جمهوری اسلامی و در اوج این جنبش انقلابی که 4 ماه در جریانه، تمام مطالبات کارگران از دستمزد گرفته، حق تشکل گرفته، برابری جنسیتی، ملیتی، همه انباشته شده. یعنی مردم ایران مطالباتشون مطالبات امروز دیروز نیست، مطالبات 43 سال به اندازه عمر نکبتار جمهوری اسلامی رو هم انباشته شده. الان هم این بودجه‌ای که ابراهیم رئیسی معروف به آیت الله قاتل که عضو هیئت مرگ بوده در کشتارهای 67، لایحه بودجه‌ای که به مجلس داده در واقع با توجه به کسر بودجه زیاد، با توجه به بحران موجود داخلی بین‌المللی، نسبت به بودجه‌های قبلی 3-4 برابر اضافه شده. در واقع یه رقمی 500 و 200 هزار میلیارد تومنه. ولی بازم اومده مثل سالهای سابق تو این، برای مثال 28% به بودجه سپاه پاسداران افزوده شده که سپاه پاسداران و به ویژه قرارگاه رمضان بزرگترین ثروت‌ها، منابع اصلی جامعه ایران را در اختیار داره. یا برای ارتش 36% اضافه کرده. با توجه به اینکه تورم در حال حاضر 50%، شاید هم بیشتره، رسمی بین 45 تا 50% اعلام میشه، قراره در بهترین حالت دستمزد کارمندان دولتی، کارگران رسمی 20% اضافه بشه. حالا اینم در چونه زنی ها ما میبینیم که اینم افت پیدا میکنه. و با توجه به اینکه الان میانگین دستمزد کارگران با تمام مزایاشون یا بازنشستگان بیمه های اجتماعی یه رقمی حدود 5 میلیونه، ولی خود نهادهای رسمی اعلام کردن که خط فقر تو شهری مثل تهران برای یه خانواده 3 تا 4 نفره 14 میلیونه. یا کارشناسای اقتصادی حتی وابسته به جمهوری اسلامی میگن برای یه خانواده 2 نفره خط فقر تو تهران حدود 22 میلیون تومنه، تو روستاها حدود 14-15 میلیون تومنه. بنابراین ما آمار دقیقه ولی میتونیم حدس بزنیم دلار بین 40 تا 50 هزار تومانی که همه چیز تو بازار با دلار حساب میشه، دستمزد کارگر و کارمند با 5 میلیون تومان فاجعه رو اون موقع ما میبینیم. تو خیلی از این مصاحبه ها ما میشنویم که کارگرها دارن میگن، کارمندا دارن میگن این دستمزدی که دارن 10 روز یه ماه 30 روزه زندگی اینها رو تامین نمیکنن. خیلی از خانواده ها از سفره هاشون گوشت، میوه، لبنیات حذف شده. سوء تغذیه بین میلیون ها کودک ایرانی بسیار بالاست.
بنابراین تو اونجایی که به بودجه سالانه شیخ ابراهیم رئیسی قاتل برمیگرده، این بودجه قراره به نیروهای سرکوب اختصاص داده بشه که بتونن با سرکوب جنبش انقلابی ایران بلکه چند صباحی برای حاکمیت خونین خود زمان بخرن که بهر اون بازم این زمان و مردم بهشون نخواهند داد. بنابراین ما انتظار نداشته باشیم و نداریم بر اساس داده ها که دستمزد کارگران و کارمندان دولتی بیش از 20% اضافه بشه. و یه نمونه‌ای که من براتون فقط مثال بزنم، یه خانمی به اسم معرفی پور که دختر یه عضو شورای شهر تهرانه، ماهانه 33 میلیون تومان دستمزدشه، مسئول دفتر مادرشه، یعنی مسئولیتی تو شورای شهر نداره. مادرش مثل همه منصوبان حکومتی نزدیکانشون که به خانواده هاشون میرسند و راندخاری میکنند، برای این خانم رئیس دفتر مادر شورای تهرانه 33 میلیون تومان غیر از مزایا ماهیانه حقوق بهش میدن که در واقع برابر یک کارمند بانک، یه بازنشسته بیمه‌های اجتماعی، یک کارگر هست. بنابراین این همه نابرابری و استثمار شدید ما که تو ایران میبینیم اصلا قابل مقایسه با سوئد و اروپا نمیگم، قابل مقایسه حتی با کشورهای عربی منطقه ترکیه و پاکستان هم نیست. دستمزد کارگران ایران بسیار کمتر از این است. سپاسگزارم. این چیزی که فرمودید خب از یه خانواده میشه گفت دولت که نیست، حکومت هم نیست، میشه گفت یه خانواده هزار فامیلن. از موقعی هم که در واقع ابراهیم رئیسی سر کار اومده، اغلب استان‌ها ما خبرهای متعددی داریم، مثلا حتی یه شهردار که عوض شده، اول کاری که کرده شهرداره رفته منصوبین خودشو از برادر، خواهر، چه میدونم پسرم و از اقوام خودش گذاشته. عموما اینجوری بوده و در این زمینه غیر از این هم نمیشه انتظاری داشت از یه رژیم فاسد که به فکر مردمش باشه. اما بحث اینه که دولت رئیسی ادعا میکنه که ما 20% اضافه کردیم و خط فقری که به شکل غیر رسمی چیزی حدود 18 میلیون عنوان میشه، دولت چیزی بین 10 تا 12 میلیون اعلام میکنه. بعضی از مراکز دولتی هم اونو کمتر از 10 میلیون هم حتی ابلاغ میکنن. اما دولت ابراهیم رئیسی ادعا کرده که هیچ بازنشسته و هیچ کارگری نباید کمتر از 6 میلیون و 300 هزار حقوق بگیره. خب این چقدر تفاوت داره و چشم انداز رو چگونه میبین؟ همین الان کارگران هم رسمی هم پیمانی همه دارن اعتراض میکنن و جدیداً هم بیانیه خیلی شدید اللحنی کارگران رسمی صنعت نفت بیرون دادند که قطعا در جریان این امر هستید. کارگران باید چی کار کنن؟ دیدن که برای سال آیندهم توقعاتشون برآورده نشده. خب حجم نقدینگی هم که دولت اعلام کرده واقعا سر به فلک کشیده. یعنی این چیزی هم که اضافه کردن عملا هیچ اثری رو سفره مردم نداره. ببینید تا این اواخر کارگرای بخشای مختلف مثل کارگران شرکت هفت‌تپه، اتوبوسرانی تهران یا جاهای دیگه به خاطر اضافه دستمزد اعتراض کردن. ما امسال میبینیم که کارگران صنایع نفت که اصولا باید بین کارگرها دستمزدشون بالا بوده، نسبتاً از رفاه بالاتری نسبت به همطبقگی‌های خودشون برخوردار بودند، امسال اون از بین رفته و به خاطر همینه. حالا جدا از این که ما کارگران پیمانی صنایع نفت رو داریم و مرتب اعتراض و اعتصاب میکنن، کارگران رسمی صنایع نفت هم اعتراض و اعتصاب میکنن. اون موقع حساب کنیم که کارگرای کارخونه های کوچک، صنایع کوچک چه وضعی دارن. و به اضافه اینکه ما حدود 13-14 میلیون کارگر رسمی داریم
در صورتی که ما 50% بیشتر جامعه ایران بهره مزدبگیر حساب میشن، با خانواده هاشون یه چیزی حدود 76 میلیون نفر میشه. خب این دستمزدها را تو ایران یه نفر کار کنه زندگی 4 نفر رو تأمین کنه، در صورتی که تو اروپا هر نفر زندگی خودش رو تأمین کنه، فوقش در بدترین حالت یه نفر زندگی یه نفر نیم رو تأمین میکنه، نه 2 نفر رو. و به خاطر همین ما موقعی که یه خانواده یه نفرش کار میکنه یه حقوق 5 میلیونی میگیره، 4 نفر از این استفاده میکنند، اون موقع ما میبینیم که این خانواده اصلا تعجب میکنیم چجوری زندگی میکنه، نون خالی نون خشک و پنیر چجوری میتونه تأمین کنه. حالا این رئیسی داره میگه که 6 میلیون تومن 7 میلیون تومن، خب تورم به گفته خودشون 50%. خب دلار در عرض یه سال از 22-23 هزار تومن الان رسیده حول و حوش 50 هزار تومن، نوسان پیدا میکنه بین 40 تومن و 50 تومن. پس این 6 میلیون تومن به کجای کارگر میرسه؟ موقعی که خط فرق خودشون میگن از 14 میلیون میگن، 17 میلیون میگن، من 22 میلیونم خوندم دارم میگن. حالا بگیم همه اینا به کنار 15 میلیون تومن میانگین در نظر بگیریم، 6 میلیون تومن هم دستمزد باشه، باز 9 میلیون تومن ماهانه یه خانواده کارگری از حداقل زنده ماندن کمتر داره میگیره. از کجا تأمین کنه؟ این یه مسئله. یه مسئله دیگه بحرانی که الان جامعه ایران رو گرفته و در سطح بین‌المللی هم جمهوری اسلامی به مراتب از گذشته در انزوا قرار گرفته و امروز حتی ایران بر روی دریایی از گاز نفت نشسته. ایران بر اثر آمارها بیش از 33 تریلیون متر مکعب گاز داره و در واقع 17% ذخایر گاز جهان در ایرانه. الان 20 استان گاز نداره. خیلی ادارات تعطیل کردن، حتی بانک‌ها رو تعطیل کردن که بهرو سوخت ندارن. تو این سرمایه زمستون مشهد که بالاخره پایتخت نمایندگان خدای جمهوری اسلامی علم‌الهدی پدرزن رئیسی حاکم اونجاست، الان استانهای خراسان جنوبی، شمالی و سمنان گلستان گاز ندارن. به خاطر این گاز از ترکمنستان میخریدن، الان قطع شده. ایران دلیل قطع شدنش چیه؟ پول ندارن بدن بابتش؟ پول ندارن بدن یا پول دارن با اون اختصاص نمیدن، به میلیتاریسم اختصاص میدن. اونو میگن مردم بمیره اشکال نداره، ولی سپاه باید پول داشته باشه، راندخاران جمهوری اسلامی باید پول داشته باشه. به خاطر همین یا برای ترکیه ایران 25 سال قرارداد بسته بهرو گاز صادر میکنه. این گاز ایران به ترکیه الان 70% افت کرده تو این هفته ها، نمیتونه بفرسته. موقعی که 20 تا استان بدون گاز مونده چجوری میتونه از کجا به ترکیه بفرسته؟ بنابراین حتی رابطه های اقتصادیش هم داره بحرانی تر میشه. حالا سوال شما بخش مهمش بود چه باید کرد؟ حالا این وضعیت اینجوریه، زمستون سخت. تا دیروز مسئولین جمهوری اسلامی میگفتن که اروپا روسیه رو تحریم کرده، گازشو نمیخره، ما میتونیم جای اینو بگیریم تأمین کنیم، دلسوزی میکردن برای مردم اروپا. الان جلو چشمشون مجبورن گاز خانگی مردم رو قطع کنن. من از یکی تو این رادیوها میگفت که مادر من مریضه، تو خونمون اصلا هر چی داریم روش ریختیم خودمون رو گرممون نمیشه، یخ و یخه. حالا این 20 استان اکثریت جامعه ایران بدون گاز تو این سرما موندن. اون چیزی که به نظرم مهمه، این اتفاقات مهمه، این زندگی نیست، جهنم جمهوری اسلامی برای اکثریت
شهروندان 85 میلیون درست کرده. چه باید کرد؟ چه باید کرد؟ جواب شما از 4 ماه پیش تو ایران دیدیم. چه باید کرد؟ تو ایران کسی دیگه انتظار انتخابات نداره، اصلاحات نداره. اگه هم دوره‌های بخشی از رژیم 88 تو انتخابات تقلب میشد، یه چند میلیون اومدن گفتن رأی منکو، الان نمیگن، الان میگن نون منکو، جان منکو، بچه منکو. دارن این مسئله رو از 4 ماه پیش، چون به ویژه نیروی جوان ایران که پر انرژی است، آگاه، بیشترش هم باسواده و اکثرا هم بیکارن، امروز دیگه میبینن که نسل‌های قبلی جمهوری اسلامی سوختن و این جمهوری اسلامی بمونه این آینده‌ای ندارن. بنابراین این 4 ماه این جنبش انقلابی که تو ایران شروع شده و دولت‌هایی که گوششون را به همه مسائل میبستن الان مجبورن پنبه‌های گوششون را در بیارن، بحث ایران را محکوم کنن. حتی در حرف هم شده اینا نمیخوان اینجوری بشه، منافعشون به خطر میفته تو ایران. اینا هیچ نفعی ندارن از مردم دفاع کنن، از جنبش انقلابی دفاع. مجبور میشن، افکار عمومی اینا رو مجبور میکنه این کار رو بکنن. و در اینجا الان ما فصل انعقاد قراردادهای دسته جمعیه، به آخر سال داریم میرسیم. شورای عالی کار، البته تو ایران این مذاکرات 3 جانبه، یه طرف شورای عالی کار خانه کارگری که رژیمیه کلا، یه طرف نماینده کارفرماست، یه طرف دولت. یعنی کارگران تو این چون زنی‌های دستمزدهای سالانه هیچ نماینده مستقیمی از خودشون ندارن و معلومه اینها هم آخر سر میان توافق میکنن، کلی بحث و جدل میکنن، به رسانه ها میکشن، خودشون رو طرفدار کارگر و دستمزد کارگر نشون میدن. آخر سر میان میگن که خب 6 میلیون دستمزد کارگرها شده. الان بهتر موقعیت اینه که جنبش کارگری ایران، به ویژه کارگران صنایع نفت، به دلیل این فقر و گرونی و سرما و یخبندون وارد اعتصاب سراسری بشه. به اعتصاب سراسری موقعی که تو کارخونه ها با اعتراض های خیابونی یکی بشه، رژیم رو فلج میکنه. شاید هنوز نتونه رژیم رو بندازه، ولی رژیم رو به عقب نشینی های جدی وادار میکنه. رژیم رو مجبور میکنه زندانیان رو آزاد کنه، رژیم مجبور میکنه اعدام نکنه، رژیم مجبور میکنه دستمزدها رو حداقل به اندازه سپاه ارتشش بالا ببره. یعنی غیر از این هیچ چاره دیگه نیست. در مقابل طبقه کارگر امروز غیر از اعتصاب هیچ راه دیگه وجود نداره و چانه زنی هم هیچ نفعی نخواهد داشت، به دلیل اینکه ما پیشگویی نمی کنیم. 43 سال میبینیم هیچ موقع دستمزدها متناسب با گرانی و تورم تو بازار تصویب نشده. همیشه به تصمیمات دولتی و اون مذاکرات 3 جانبه تصمیم گرفته شده، کارگران نقشی نداشتن. الان موقع اونه که مادام جنبش بیکاران، جوانان، زنان، دانشجویان تو اعتصابند، اینا با افتخار میگم ما فرزندان طبقه کارگریم. گرچه طبقه کارگر زمانی وارد اعتصاب میشه که به هر رو بدون دیگه با رژیم تصفیه حساب میکنه، چون کارگر رو بیکار کنن زندگیش برباد میره، زندگی خانوادهش برباد میره. به این سادگی ها ما نگیم. تو این 40 سال گذشتم جنبش های دیگه اگه صدایی ازشون نبود، جنبش کارگری همیشه سالانه به گفته خودشون 3-4 هزار اعتصاب انجام میداد. الان به نظرم تنها راه حلی که در مقابل سوال شما در یه جمله بگم اعتصاب و اعتصابه، غیر از این راهی نداره. بسیار عالی. رفیق برام، اون چیزی که پرسش ایجاد میکنه اینه، خب ما در سالهای گذشته هم زمستونهای سخت داشتیم، اما چرا امسال تا این حد گسترده شده قطعی گاز؟ اول اومدن از صنایع شروع کردن. خب وقتی صنایع رو تعطیل میکنی به تبعش کلی کارگر بیکار میشه. کارگرها رو عموما خب اینا
در قبالش این نیست که بگه آقا برو یه هفته کارخونه میخواد بخوابه، من مرخصی با حقوق بهت میدم. قطعا بهش حقوق نمیده. اکثرانشون هم حقوقای عقب افتاده دارن. هر صنایعی که میری کارگراش، حتی از شهرداری ها بگیر تا صنایع، همه حقوقای عقب افتاده دارن. بس اینه که خب نیروگاه ها هم که دارن با مازوت میسوزونن، یعنی دارن همه جور مردم رو میکشن، یا از سرما، یا از هوای آلوده، یا از آب سمی، یا از زبالهای هسته‌ای که سمت مشکین شهر اینا دفن کردن و مردم رو دچار سرطان روده و معده کردن. انواع بلا داره به سر مردم میاره دیگه. کسی نیست از اون اقشار مختلف جامعه بگه نه به من ربطی نداره، فعلا من حاشیه‌ام امنه. بس اینجاست. چرا تا این حد؟ آیا فقط نوسازی نکردن در صنایعشون؟ سرمایه گذاری صورت نگرفته؟ دلیلش چیه که تا این حد انقدر امسال گسترده شده این مسئله قطعی گاز؟ ببینید یه مجموعه رو باید در نظر بگیریم امسال. اولا همون مازوت رو شما گفتین دارن میسوزونن، هیدروکربن هایی که تولید میکنه هم به اوزون ضربه میزنه، هم با سرطانزاست. بیخود نیست که در جامعه ایران یه دفعه از چند سال پیش سرطان 3-4 برابر شده. توی این هفته های اخیر تنگی نفس، سکته و انواع اقسام بیماری ها، درمانگاه ها پر از مریض هاست، پر از بیمارانه. مثلا بازنشسته ها، اونایی که آسم دارن جرئت نمیکنن از خونشون بیرون بیان، حالا تو خونه هم تو این سرما. در مورد مسئله گاز چرا امسال اینجوری شده، به نظرم مجموعه، ببینید صنایع ایران فرسوده شده، سال به سال هم فرسودتر میشه. شرکت های خارجی در ایران سرمایه گذاری نمی کنند به خاطر اینکه سرمایه جایی میره خودش رو تولید کنه که امنیت داشته باشه. تو ایران برای سرمایه امنیت وجود نداره. این یک. اگه اون صنایعی هم که تولید میکردن الان در رابطه با این زمستون سرد، اینا اولویت دادن به نیروهای نظامی، انتظامی و خانواده های اینها که بتونن تو این سرما اونها را بتونن تأمین کنن. ذخیره دارن میکنن، از خونه ها میبرن، از ادارات میبرن، به دلیل اینکه بتونن برای روز و مبادا سپاه و ارتش و بسیج و نیروهای سرکوبگر امکان ذخیره گاز و نفت و اینا که برای حرکت هاشون، برای سرکوب هاشون نیاز مبرم دارن استفاده کنن. به اضافه اینکه تعهدات بین المللی شو به دلیل بحران های اقتصادی نتونسته تأمین کنه. ترکمنستان الان قطع کرده به خاطر اینکه جمهوری اسلامی به تعهداش نتونسته عمل کنه. یا به ترکیه 70% کم شده، درآمدش از اونجا کم میشه، در نتیجه تولیدش هم کمتر میشه. بنابراین اون عامل اصلی که امسال باعث شده این فاجعه به وجود بیاد، در 20 تا استان با کمبود گاز روبرو بشه، مثلا برای استانهای خراسان رضوی که مشهد الان دمای سرما 14 درجه زیر صفر و گازم قطع شده. حالا توجه کنیم در مورد این ماجرا رژیم هیچ آلترناتیوی نداره غیر از اینکه مثلا صفای طولانی مدت کپسول گاز و حتی نفت سفید هم، یعنی صفایی که از سبزوار، تربت ایدری، تربت جام میبینیم، واقعا وحشتناکه. یا دانشجوهایی که سرگردانن، رفته بدون اطلاع قبلی یه روز فرصت داده که تخلیه کنن خوابگاه ها رو، دانشجو ریخته بیرون. گاز CNG هم تو پمپ بنزین ها نیست. مسئله اینجاست، یعنی مدیریتشون به حدی ناکارآمده. اینا دانشجو حیرون و سرگردون تو سرما، بیرون تو خیابون، ماشین هم نیست، اتومبیل هم نیست که سوخت نداره، نمیتونه، نه بنزین پیدا میشه نه CNG پیدا میشه. واقعا چیکار باید کرد تو این وضعیت؟ نه ببینید، اون مجموعه که دیدم، یکی از اون مجموعه هم تو این بحران هایی که به لحاظ سیاسی اقتصادی کشوری را میگیره، کمکاری تو همه عرصه ها خیلی زیاد میشه. همه ناراضی‌اند، هیچ کس با دلبستگی کارش انجام نمیده.
و این باعث میشه که جمهوری اسلامی امسال زمستون به ویژه و با اوجگیری اگه این کارگران به اعتصاب بپیوندن، اعتصابشون رو آغاز کنن، جمهوری اسلامی هیچ راه برون رفتی نداره. جمهوری اسلامی در سراشیبی قرار گرفته. جمهوری اسلامی تو این مدت 4 ماهه سرکوب‌های خیابانی را امتحان کرده، روبودن و کشتن و انداختن جنازه به رودخانه و حاشیه شهر را امتحان کرده. بگه اینایی که خودکشی کردن، اعدام و امتحان کرده. هیچ کدوم از اینا دیگه کارساز نیست. هیچ کدوم از اینا جلوی این انقلاب نمیتونه بگیره. موقعی که انقلاب راه میفته هیچ نیرویی نمیتونه اونو سرکوب کنه. به راه خودش ادامه افت و خیز داره، نمیدونم چند روز صبر میکنه، چند روز اعتراض نمیکنه. الان ما سیستان بلوچستان فقیرترین استان ایرانه. از جمعه سیاه به اینور هر هفته تعداد اعتراض کنندگان تو سیستان و بلوچستان بیشتر میشه. هر هفته شعارشون هم رادیکاله، خیلی شعارشون. بله، هر هفته امام جمعه که نماینده رهبری بوده 40 سال اونجا، به هر رو مجبور میشه بیاد بگه که زنان باید آزاد باشن. این حرف دلش نیست، این جنبش بهش تحمیل کرده. زندان راه حل نیست، سرکوب راه حل نیست. الان کار به جایی رسیده برادران لاریجانی میگن اون مسجد زاهدان رو باید ویران کنیم، درشو ببندیم، عبدالحمید رو زندانی کنیم. الان اینم به بحراناشون تو سیستان بلوچستان اضافه شده. یعنی میخوام بگم کردستان همیشه تو این 43 سال اگه جمهوری اسلامی جاهای دیگه تونسته یه رهبری برای خودش درست کنه، تو کردستان هرگز نتونسته. هیچ پایگاهی تو کردستان نداره و بنابراین جمهوری اسلامی امروز منفورترین حکومت هم تو جهان. الان تو دنیا هیچ حکومتی نمیتونی پیدا کنی که به جمهوری اسلامی روی خشک نشون بده. حتی برادرای دیروزیش مثل پوتین و نمیدونم رئیس جمهور چین امروز یواش یواش دارن به این پشت میکنن. در مذاکرات 3 جانبه بین سوریه و ترکیه و روسیه ایران را حساب نکردن، دعوت ازشون نکردن. رئیس جمهور چین میگه تنب بزرگ تنب کوچک و اینا مال عرباست. جمهوری اسلامی رو دچار شوک کرده. یعنی میخوام بگم جمهوری اسلامی حالا کشورهای دیگه که علیرغم دلخواه خودشون یکی پس از دیگری جمهوری اسلامی را محکوم میکنن، بحث الان در لیست تروریست قرار دادن سپاه پاسداران مطرح میشه و اخراج دیپلمات‌های جمهوری اسلامی از اروپا و کشیدن دیپلمات‌های خارجی از ایران مطرح میشه. الان انگلیس حالا دیپلمات خودشو، سفیر خودشو از ایران احضار کرده، حالا میگه به خاطر برخی مذاکرات. ولی خود این نشون میده که این خواست اپوزیسیون ایرانی در خارج از کشور هم اینه که آقا جمهوری اسلامی باید این دیپلماتاش تروریستن، دیپلماتاش جاسوسن، سازمانده ترورن، اینها را بفرستیم به کشور فوقش. سفارتخونه ها تبدیل میشه به یه اداره، به یه دفتر، کارهای اداری انجام بده. نیازی به اینا نیست. ولی باز دولت ها توجیه میارن که خب بستن اینها مضره، چون ما با اینا میتونیم وارد مذاکره مستقیم بشیم، توصیه کنیم، نمیدونم تهدید کنیم. ولی همه اینا کارساز نیست. بنابراین جمهوری اسلامی به نظر من هیچ شانسی نداره. این مسئله درسته که این سرما مردم اذیت میکنه و ضربه به مردم میزنه، ولی خود همین سرما، قطع گاز، خود مسئله انعقاد قراردادهای دست جمعی، خود این 4 ماهی که این جنبش خیابونی در جریانه، همه اینها به ضرر جمهوری اسلامی حرکت میکنه. بنابراین جمهوری اسلامی هیچ شانسی نداره. حتی ریزش داخل حکومت بالا گرفته. الان علیرضا اکبری که دوره خاتمی معاون وزیر دفاع شمخانی بوده، 10 سال پیش رفته
انگلیس تبعه انگلیس بوده، خودشون از 3 سال پیش دعوت کردن ایران و الان اعدامش کردن. این نشون دهنده بحث بر سر اینه که شمخانی رئیس شورای عالی را برکنار کردن. الان دعوا بین 3 قوه، همین سه شنبه رؤسای 3 قوه، اژه‌ای رئیس قوه قضاییه، رئیسی رئیس قوه مجریه و قالیباف رئیس قوه مقننه جلسه داشتن سر این بحران گاز. خب در مورد این مسئله خب به هیچ جانه الان ریزش درون رژیم خیلی بیشتر شده، زمزمه‌هاش میاد. اینجوری نیستش که خامنه‌ای مرتب داره فرماندهان سپاه عوض میکنه، استاندارها رو همه رو نظامی میکنه. من به یاد اون دوره میفتم که شاه مرتب فرمانده نظامی و نمیدونم نخست وزیر رو عوض میکرد، شایعه بود فردا نوبت کیه نخست وزیر بشه. الان نوبت کیه تو ایران فرمانده پلیس تهران بشه؟ کسی که 10 سال پیش سال 88 به خاطر تجاوز به زندانیان، کشتن زندانیان تو کهریزک رئیس پلیس رو برکنار کردن، امروز همه منبورترین چهره‌ای که خودشون برکنار کرده و اقرار کرده بودن این نمیدونم آدم کشی کرده، ضربه های زیادی به زندانیان زده، حتی عوامل رژیم رو سرکوب کرده، امروز آوردن رئیس پلیس تهران کردن. این چی کار میتونه بکنه؟ مردم از اینا وحشت ندارن. مردم دیگه اون ترسشون ریخته. بنابراین تمام روند داخلی بین‌المللی به نظر من بر علیه جمهوری اسلامی داره حرکت میکنه. مردم آسیب زیادی دیدن، ضربه های زیادی دیدن، ولی یه روزنه آدم تو افق چشمانداز داره میبینه که این رژیم داره به لبه پرتگاه نزدیک میشه و با سرنگونی هم رژیمه که جامعه ایران و حتی جامعه منطقه به خوشبختی خواهند رسید. بسیار عالی. به نکات مهمی اشاره کردید رفیق برام، از جمله همین درگیری هایی که ما بین جناح‌های مختلف نظام هست. خب وقتی که بحث از شرایط انقلابی میشه، یکی از خصیصه هاش همینه که یعنی درگیری ها درون جناحی بین جناح‌های مختلف حاکمیت به حدی بالا میگیره که اینا به جون هم میفتن. به همین فرد علیرضا اکبری رو ببینید. علیرضا اکبری جرمش چیه؟ میگن جاسوسی برای بریتانیا، کشتن، همکاری کرده در کشتن ماتن فخریزاده. اتهامی که بهش بستن بسیار خنده‌داره. خود اینو از انگلیس دعوت کردن، رفته ایران و جرمش وزارت اطلاعات داره میگه شما با آقای شمخانی یه اتکلون دادی، یه پیراهن، اونم اطلاعات سری رژیم شما داشت، شما بردین دادن به دشمنان ما. خنده‌دار نیست که مملکت دست ایناست؟ شمخانی حتی نوه 3 سالش یه خونه تو نیاوران به اسمشه، بچه 3 ساله. یه دوره میگفتن اختلاس شده، دوره کسی صاحب ملک بزرگی پیداش، دنبالش میگشتن پیداش نمیکردن، معلوم شد که به اسم نوه 3 ساله شمخانی یه زمین‌های خیلی زیادی ثبت شده. همه اینا یه مشت قالیباف، پرونده سنگین دزدی از شهرداری، همشون. خود خامنه‌ای 94 میلیارد دلار پول در گردش داره. یه آخوند روزخون اینو از کجا آورد؟ کجا کار کرد؟ بچه‌هاش کجا کار کردن؟ کجا زحمت کشیدن؟ بنابراین تو اون جامعه میلیارد پول میخورن، ولی میاد به معاون وزیر دفاع سابقشون میگه تو از خارج یه اتکلون آورده، یه پیراهن دادی، رئیس شورای عالی اون مملکت خریده، ببین به کجا رسیده. خب پس اون مملکت در داغونه. به حشمت الله تبرزدی هم اتهام چیز زدن، افساد فی الارض، کسی که زمانی جزء جنبش اصلاحات بود، حامی خاتمی بود. بله. خودیای خودشون هم رحم نمی کنن. نه الان این ریزشی که میگم تو این دوران سخت، دوران انقلاب، ریزش بیشتر میشه. روز به روز ما باید این پیشبینی رو داشته باشیم، در نظر بگیریم. دیر نیست که
نیروهای پایین بسیج و سپاه و ارتش با اسلحه‌هاشون به صفوف مردم بپیوندن، این اسلحه را برگردونن به سوی فرمانده هاشون، برگردونن به داردسته خود خامنه‌ای. اون روز اتفاق میفته، ولی الان ریزش تو اینا خیلی بیشتر شده، اختلافشون بالا گرفته، نمیتونن مملکت اداره کنن. همین مسئله گاز یه مسئله خیلی روشنیه، همین که یه عنصر خودشون رو میارن اعدام میکنن، به غرب این پیامو داره میده که این دو تابعیتی بوده، انگلیس زندگی میکرده، ما یه مشت دو تابعیتی رو تو ایران میگیریم میخوایم اعدام کنیم، به غرب شما صداتون در نیاد. تو همین هفته بله تو همین هفته یه سرهنگ خیلی کله گنده سپاه انصارالرضا هم کشتن، یعنی حتی به خانواده‌اش اجازه ندادن که ببرنش پزشکی قانونی، یعنی مطلقا اجازه ندادن. شایعات خیلی زیاده، اینا درون فرماندهان سپاه اونایی که ناراضیان میکشن خودشون، به عنوانی که خیابونا کشتن دارن میکشن، و این رژیم هیچی از این بعید نیست. ایشون هر کی اولش ما داریم میبینیم بنی صدری که رئیس جمهور منتخب، اولین رئیس جمهور خمینی زنده بود، به خمینی میگو پدر بزرگ، اون بلا را سرش آوردن. بازرگان که اولین دولت جمهوری اسلامی را تشکیل داد، اون بلا را سرش آوردن. منتظری نایب امام بود، تئوری فلسفه یا ولایت فقیه اون نوشته، خب یه ذره نقدر کرد، انتقاد کرد، کنارش گذاشتن. یعنی این رژیم بسیار بیرحمه، هر کسی از نزدیکان خودش صداش در بیاد خفش میکنه به خاطر منافعشون. بنابراین الان اطرافیان خود این رژیم از همه بیشتر، از مردم عادی بیشتر از شبکه مرکزی مافیای حکومتی میترسن که بلای سرشون بیاد. به خاطر همین این هفته ها گفتن خیلی از اینا بچه هاشون را با کیفای پر از طلا و دلار و یا حساباشون گذاشتن، از ایران خارج کردن، به کشورهای دیگه فرستادن که فردا یه جایی داشته باشن برن اونجا. ولی یه مسئله مهمیه من اشاره کنم، شاه موقعی که ایران را ترک کرد، شاه با همه کشورهای غربی حتی روسیه و چین رابطه خیلی نزدیکی داشت. این امیدوار بود که به این بیشتر از همه آمریکا پناهندگی بده، ولی موقعی که اونجوری شد هیچ جا حاضر نشد به این پناهندگی بده. آخر سر انور سادات به خاطر دوستی سابق و اینا دعوت کرد مصر، اونجا مرد. الان این جمهوری اسلامی همه عنصراش پولاشون را با اینجا میگیرن، ولی برای هیچ کدوم از اینا ارزشی قائل نیستن. تو این رژیم هیچ جا نداره برن. حتی روسیه اون عکس العملی که نشون داده اجازه بهشون نمیده فردا مسئولیت خامنه‌ای را قبول کنه، نمیدونم قالیباف و اژه‌ای و رئیسی را قبول کنه. بنابراین صالحی، ربخان، اینا همه الان دنبال سوراخ‌موش میگردن. اتفاقا یه قانونی هم تو مجلس جدیدن تصویب شده که دیگه اجازه نمیده خانواده مسئولین، همسران و فرزندانشون بتونن خارج بشن از ایران، یعنی یه جوری مهر عدم خروج از کشور بهشون زدن و بهشون اجازه نمیدن. اما پرسش من اینه رفیق برام، جامعه تو این شرایط که خب همه اینها از قوانینی که گذاشتن اجازه نمیده زن و بچه هاشون خارج بشن از ایران، خب اینا ترس دارن اگه تو رژیم بمونن به جنایت ادامه بدن، بالاخره یا نارضایتی ابراز کنن، بالاخره یا توسط خودشون کشته میشن یا توسط مردم. کماکان که میبینیم ما هر روز، یعنی خیلی از اخبار بیرون نمیاد، یعنی رژیم نمیذاره که روحیه نیروهاش ضعیف بشه، و الا روزی نیست که ما در شهرهای مختلف ایران خبری نبینیم نشنویم از این که فلان بسیجی، فلان سپاهی در فلان خیابون به رگبار بسته شد، با کلت کمری زده شد، با چاقو تیکه تیکه شد، فلان آخوندو در شهر قم یا فلان شهر فلان برالا سرش آوردن.
همه اینا خب موجب ریزش میشه. ولی چه کار باید کرد؟ یا شما نکته‌ای که اشاره کردید، همین بحث نمایندگان اتحادیه اروپا در مجلس یا پارلمان هاشون 119 نماینده تو این هفته درخواستی دادن مبنی بر اینکه سپاه پاسداران تو لیست سازمان‌های تروریستی قرار بگیره. آیا این مسئله چقدر امیدوار کننده است که تصویب بشه؟ یک. دو، اگه تصویب بشه چقدر در ریزش نیروهای سرکوبگر رژیم میتونه موثر باشه؟ ببینید، اولا این تصویب هم بشه که فکر میکنم که حتی مثلا انگلستان که تو اتحادیه اروپا نیست، بسیاری از نمایندگان پارلمانش تصویب کردن سپاه پاسداران تو لیست ترور قرار داده بشه، ولی هنوز دولت اقدام نکرده. یعنی این دولت باید اعلام کنه اینو. و تو اتحادیه اروپا هم بر روی این بحثاش هست. کانادا که خیلی تحت فشار بوده اومده اعلام کرده که من 10,000 پاسدار رو اسمش رو تو لیست ترور گذاشتیم. اصلا معلوم نیست این 10,000 تا پاسدار کجا هستن. کانادا اینا رو اسمش رو تو لیست ترور گذاشته، اینا کجا زندگی میکنن؟ کانادا میرن، آمریکا میرن، اروپا میرن، داخل ایرانن، کیان؟ یعنی اینها همه به حاشیه رفتنه. ولی اگه اسم سپاه پاسداران تو لیست ترور گذاشته بشه، بدنه این فرو میریزه. به دلیل اینکه الان که آمریکا اعضای سپاه پاسداران ورودش رو به آمریکا ممنوع کرده و حتی کسایی که خدمت سربازیشون تو سپاه بوده سرباز بوده دیگه، این به عنوان نقطه منفی تو پروندهشون محسوب میشه. ویزا بهش نمیده، آمریکا بهش ویزا نمیده بره آمریکا. بنابراین اگه تو لیست ترور قرار بگیره و اون بدنه سپاه فرو میریزه. این یک. دوم مسئله، سپاه تو خیلی از کشورها سرمایه گذاری کرده، سرمایه گذاری های کلان کرده. اینا همه به خطر میفته. چهارمین اینه که فرماندهان سپاه دیگه به راحتی، حتی مثلا قانعی فرمانده سپاه گست هر موقع دلش خواست میره اقلیم کردستان عراق و میره بغداد برمیگرده، حتی اونجا هم نمیتونه بره. چون الان دولت عراق هم اخیرا موضعش خیلی عوض شده نسبت به ایران. حدود 6,000 تا نیروی عراقی آوردن تو مرز اقلیم کردستان با ایران جدیدن. رئیس جمهورش از خلیج عربی اسم برده و ایران اعتراض کرده، گفته خلیج مال ایران نیست، عربیه، من پس نمیگیرم. اینا نشانه های خوبی برای جمهوری اسلامی نیست. بنابراین قانعی فردا راحت نمیتونه بره. راحت اگه تو لیست ترور باشه، همونجا نیروهای آمریکایی یا خود از طریق پلیس اینترپل، پلیس اقلیم کردستان هم، اتحادیه میهنی و نمیدونم حزب دموکرات مجبورن اینا رو دستگیر کنن به لحاظ قوانین بین المللی. بنابراین این لیست ترور قرار بگیره، هم رفت آمد اینا محدود میشه، هم سرمایه گذاری هاشون به خطر میفته، هم بدنه سپاه تو ایران فرو میرسه. بسیار عالی، ما هم امیدواریم. اما ایرانی‌ها چه نقشی میتونن داشته باشن؟ چه در داخل، همون گونه که در 100 روز گذشته دیدیم صحنه رو خالی نکردن. شما به بلوچستان اشاره کردید، الگوی بسیار مناسبیه و میشه انتظار داشت اگه فشارها از چند جهت به رژیم وارد بشه مثل بلوچستان، قطعا ریزشش بیشتر میشه، قطعا فرسوده تر میشه نیروهای سرکوبگرش و خودشونم توانشون رو از دست میدن. امیدها در مردم هم بسیار بالاتر میره و پی میبرن به اون قدرت عظیمی که دارن. ایرانی چیکار میتونن بکنن؟ چه در ایران برای اینکه سپاه در لیست ترور قرار بگیره، چه در خارج کشور. همین 2-3 روزه ما تظاهرات بسیار باشکوهی داشتیم در شهرهای مختلف کشورهای اروپایی. اگه این تداوم پیدا کنه تأثیر میذاره رو پارلمان‌های اروپایی؟
ببینید تو اونجایی که به خارج کشور برمیگرده، به نظر من وظیفه اصلی نیروهای خارج کشور اطلاع دادن، خبررسانی به افکار عمومی این کشورها و تحت فشار قرار دادن دولت‌ها که کلیه روابط سیاسی خودشون رو با ایران قطع کنن و این سفارتخونه ها درشون تخته بشه، گل گرفته بشه و اینا برن ایران و فوقش این سفارتخونه ها به یک کارهای دفتری، شناسنامه کسی میخواد بگیره، ویزا بگیره، پاسپورت میخواد بگیره، به اینا رسیدگی کنه و اروپا رابطه سیاسیشو با ایران قطع کنه. چون تا اونجایی که به لحاظ اقتصادی برمیگرده، این تحریم اقتصادی تا کنون به ضرر مردم بوده، به ضرر حکومت نیست. پس بنابراین اون چیزی که مستقیما حکومت در تنگنا قرار میده تحریم سیاسیه. ایرانیای خارج کشور باید نسبت به این مسئله و آگاه سازی افکار عمومی، اطلاعات دادن، فشار آوردن به دولت‌ها و پارلمان‌ها، نهادهایی مثل پارلمان اروپا، سازمان ملل که جمهوری اسلامی رو بایکوت سیاسی کنه. اون تا اپوزیسیون دو خارج از کشور یک هدف دنبال نمی‌کنه. بخشی از اپوزیسیون، گرایشات راست، دنبال معامله با دولت‌ها هستن. پشت پرده در غیاب این جنبش معاملاتی میکنن. بحث دولت در تبعید رو دارند، شورای هماهنگی انقلاب رو دارند. خب اینها برای کچلواریه که برای تن خارج از کشور یا خیلی گشاد، چون رهبری و انقلاب امر داخل ایران اون شروع شده، ادامه داره. اونهایی که دارن امروز تو خیابونا سینه سپر میکنن در مقابل نیروهای سرکوبگر، یا سینهشون دریده میشه، یا دخترای جوانی که این همه چشماشون با گلوله‌های ساچمه‌ای آسیب دیده، بدنهاشون همینطور، و این 20,000 نفری که تو زندان‌ها زیر شکنجه هن، ما از سرنوشتشون دقیق خبر نداریم. بیش از 100 نفر رو محکوم به اعدام کردن و در مورد اینا هستن که صاحب انقلابن، اینا هستن انقلاب رو رهبری میکنن، هم به لحاظ نظری هم به لحاظ پراتیکی. آینده جامعه ایران هم باید اینا باشه. نیروهای خارج کشور در بهترین حالت میتونن به اینا مشاوره بدن، میتونن کمک فکری باشن برای نیروی جوان. این یه مسئله. باید خارج کشور هر نیرویی از چپ گرفته تا راست بره با دولت‌ها در غیاب این مردم انقلابشون بده بستان بکنه. اولا از سوی مردم طرد میشه و هیچ جایگاهی نداره و به نظرم جنایت بزرگی علیه انقلاب ایران بهر چیز میشه. اینا دنبال اون نیروهایی که مد نظرم بیشتر از سلطنت طلبها و محافظه‌کاران راستاست، چپایی همچون رابطه‌ای ندارن، هرچند ضعیفم باشن با دولت‌ها بدبستانی ندارن، ولی گرایشات راست بدبستان دارن و اینها به قول معروف میخوان. ایران براشون مهم نیست که بهار عربی چه بلایی سرش اومد، لیبی چه بلایی سرش اومد، افغانستان چه بلایی سرش اومد، عراق و یمن و سوریه چه بلایی، لبنان. اینا به قدرت برسن، تا حاکمیت داخل باشن، تو نمیدونم دفتر دستکی استانداری فرمانداری بهشون بدن. ولی اون نیروی عظیم جنبش‌های اجتماعی ایران، جنبش کارگری، جنبش زنان، جنبش دانشجویی، جنبش مردم غیر فارس مناطق تحت ستم، جنبش محیط زیست، جنبش روشنفکران، همه اینا میخوان با قدرت خودشون جمهوری اسلامی رو سرنگون کنن و خودشون هم آینده جامعه ایران را رقم بزنن، که به نظر من بهترین شیوه برقراری روابط مناسبات شوراییه که همه تو مسائل اقتصادی، سیاسی، اجتماعی، فرهنگی، امنیتی، دیپلماسی حضور فعال داشته باشن. بهترین روش اینه که به این 100 سالی که
ایران با سومین انقلاب روبروست و این سومین انقلاب به دلیل اینکه رضاخانی پیدا نشه جنبش مشروطیت از بین ببره، خمینی پیدا نشه انقلاب 57 از بین ببره، این بار به قول معروف این جنبش نباید رهبریشو اونم به طور غیابی از راه دور به جریان بسپره و این شعار خیلی مهمیه، مرگ بر ستمگر، چه شاه باشه چه رهبر. این نشون میده، مبارزات هم نشون میده تو خیابونها که اون روابط مناسبات شورایی بسیار اهمیت داره، بسیار جایگاه مهمی داره در تحولات ایران و رهبری اینها با زنان و پسران جوونیه که امروز حدود 70% جامعه ایران را تشکیل میدن، آگاهترند، باسوادترند و یه پاشون زندان بوده، یه پاشون تو مبارزات اجتماعی بوده، ولی منی که یا امثال منی که تو خارج کشور بودند، اینا ما بهترین حالت میتونیم مشاورای اینا باشیم. ما باید با خلوص نیت هرچه داریم در اختیار این جنبش قرار بدیم، تبلیغی، ترویجی، تقویتیش، ولی ادعای رهبری نباید داشته باشیم. سپاسگزارم. در حد 1 دقیقه میخوام برای فراخوانی که برای 29 و 30 داده شده در شبکه‌های اجتماعی و با توجه به تمام بحث‌هایی که در این برنامه عنوان شد، از چشم‌انداز بدی که در انتظار طبقه کارگر در اقشار مختلف جامعه، وضعیت معیشتی، وضعیت اجتماعی، فرهنگی، سیاسی و همه اینا در هم تنیده است. هیچ چشم‌انداز خوبی تا زمانی که جمهوری اسلامی رأس امور باشه وجود نداره. برای این فراخوان و فراخوان‌های بعدی یا الانی که کارگران رسمی در گچساران و ماهشهر و اینا اعتصاب کردن، تجمع کردن، چه پیامی دارید برای این فراخوان‌ها؟ مردم چیکار باید کنن در طی روزهای آتی؟ ببینید، من خودم رو در موقعیتی نمیبینم که برای جامعه 85 میلیون ایران و انقلابش پیام بدم یا راهنمود بدم. در بهترین حالت میخوام به این موضوع تاکید کنم که ما امروز در قرن 21 در ایران هیچ راه دیگه غیر از انقلاب نداریم. هیچ راه دیگه در ایران، انتخابات، تحولات، اصلاح طلبی تو ایران، همه اینا مرده. اگر خامنه‌ای هم میاد اونجا گریه‌زاری بکنه مثل زمان شاه، بگه که منم صدای پای انقلاب شما رو شنیدم، کسی باور نخواهد کرد. تنها راه اینه که اتحاد طبقاتی، اتحاد جنبش‌های اجتماعی، اتحاد مردم در داخل کشور و خارج کشور همگی با صدای بلند خواهان سرنگونی جمهوری اسلامی و انقلاب ایران مستقیما به دست خود مردم ایران باشیم و آینده جامعه ایران هم همین نیروی پیشبرنده امروز انقلاب باید رقم بزنن، نه کسی دیگه. بسیار عالی، بسیار سپاسگزارم. اتفاقا همون گونه که شما فرمودید، ما شاید در اون جایگاه نباشیم که در واقع دیکته بکنیم چیزی را، اما میتونیم مشاوره بدیم به مردم و مردم رو راهنمایی کنیم و الگوهای تاریخی هم در این زمینه وجود داره. برای مثال راهپیمایی نمکی که گاندی به راه انداخت، مردم میتونن از این الگوهای استفاده کنن. الان که کارگران صنعت نفت اعتصاب میکنن، میتونن راهپیمایی کنن به سمت این مراکز، برن در کنارشون حضور پیدا کنن، تجمعات گسترده تر بشه، کارگران رو تنها نذارن و یا کارگران زمانی که مردم میان تو عرصه بلافاصله سریع اعتصاب رو شروع بکنن. اتحاد رمز پیروزی ما خواهد بود در مقابل این رژیم جنایتکار و هیچ راه چاره‌ای هم نداریم تا سرنگونیش. بسیار سپاسگزارم از حضور پربار شما در این برنامه رفیق بهرام رحمانی نازنین. منم از شما همکارانتون نهایت تشکر دارم. بار دیگه برای مردم ایران، به ویژه انقلابیون، آرزوی تندرستی، موفقیت دارم. امیدوارم جشنای
آخر سال چهارشنبه سوری عید نوروز واقعا همه چیز تو جامعه ایران مثل بهار نو بشه، ما سرنگونی جمهوری اسلامی را شاهد باشیم و از طرف دیگه اولین بهار آزادی را بعد از جمهوری اسلامی تجربه کنیم. با امید اون روز انقلاب زنده باد، واقعا زنده باد. غیر از این چیز دیگه نمیتونم بگم. بسیار سپاسگزارم از حضورتون. من هم امیدوارم و خدمتون شب خیر عرض میکنم تا برنامه‌های آتی. بینندگان گرامی تلویزیون حزب کمونیست ایران، بسیار سپاسگزار و خرسندیم که بیننده برنامه ما هستید و تا این لحظه با ما حضور داشتید و بسیار خوشحالیم. تا برنامه ویژه‌ای دیگر، شب‌ها و روزهای بسیار خوب و خوشی و پر از سلامتی برایتان آرزومندیم. به امید پیروزی. جهان ماست، این کهکشان ماست، ذره ذره